سلام سلام، احوالتون، حالتون چطورین؟ خوبین؟ خبر بدین از خودتون ببینم. ویدیوها رو دیدین، استفاده کردین، لایک و کامنت و سابسکرایب گذاشتین، به دوستاتون معرفی کردید منو. ممنون ازتون. دوستان، در ادامه ویدیوهای قبلی امروز میخوایم چند تا مبحث خیلی مهم از مغناطیس رو با هم دیگه صحبت کنیم راجبش. اولیش راجب میدان مغناطیسیه. شما همونطور که در مورد میدان الکتریکی اگه فراموش نکرده باشین یادتون باشه گفتیم فضایی در اطراف هر بار الکتریکی که توی این فضا میتونه به بارهای دیگه نیرو وارد کنه. حالا میدان مغناطیسی هم همینجوری میگیم یه فضایی در اطراف هر آهنربای الکتریکی یا هر آهنربایی، اصلا به طور کلی بگیم درست‌تره، فضایی در اطراف هر آهنربا که اگر مواد مغناطیسی یا آهنرباهای دیگه‌ای تو این فضا قرار بگیرن از طرف میدان مغناطیسی بهشون نیرو وارد میشه. حالا اینا چجوری رسم میکنیم و چجوری نشونش میدیم؟ فرض کنید اگر من یه آهنربای میله‌ای داشته باشم، همونطور که میدونین هر آهنربا داره دو قطب N و S، در اطرافش بچه‌ها یه سری خطوط رسم میکنیم که این خطوط به ما دارن چی رو نشون میدن؟ میدان مغناطیسی این آهنربا رو نشون میدن. حتما بچه‌ها این میدان مغناطیسی یا این خطوطی که رسم می‌کنیم جهت داره و تقارن باید داشته باشه اگه آهنربای شما یه جسم کاملا متقارنیه. و در خارج آهنربا جهتگیری از قطب N به سمت S، یعنی انگار از N خارج میشه و به S وارد میشه. همه رو به این شکل فلش میذارم، از N خروجه و به S وروده. میدان مغناطیسی رو نمایش میدیم. این میشه میدان مغناطیسی اطراف یه آهنربا. میتونید حالا برای چند تا آهنربا این رو رسم کنیم، مثلا 2 تا آهنربایی که قطبای همنامش نزدیک همدیگه باشن. فرض کنید که این باشه یه آهنربا، اینم باشه یه آهنربای دیگه. اینجا بچه‌ها هر کدوم از اینا خودشون در اطرافشون میدان مغناطیسی رو دارن، ولی در فضای بین اینها میدان مغناطیسی میشه گفت بچه‌ها صفره یا هیچ میدانی وجود نداره. در فضایی که این دوتا آهنربا دارن چیکار میکنن؟ بینشون در واقع نیروی دافعه وجود داره. اینجا میشه گفت میدان مغناطیسی صفره. توی شکل دیگه اگه بخوام بهتون واضح‌تر نمایش بدم اینجوری براتون بگم که اگر این دوتا آهنربا رو شما در نظر بگیرید، قطب N قطب S، این ناحیه بین دو آهنربا در واقع فضایی که این وسط وجود داره میدان مغناطیسی صفره به دلیل نیروی دافعه‌ای که اینها به هم چیکار میکنن؟ وارد میکنن. به این ترتیب ما میدانهای مغناطیسی رو رسم کنیم. از قطب N همیشه به سمت S بود، به S وارد میشه همیشه میدان و از N چی میشه؟ خارج میشه. اینطوری همه رو شما جهت گذاری میکنید. یا اگر جاذبه باشه، حالا در وسطشون بیشترین میدان چی رو دارن؟ مغناطیسی رو دارن. یعنی فضایی که بین اینها به وجود میاد وقتی دو قطب آهنربای ناهمنام و شما به هم نزدیک میکنید، این ناهمنام بودنه باعث میشه بیشترین یا قوی ترین میدان مغناطیسی رو در فضای بین دوتا آهنربا چیکار کنین؟ داشته باشین. حالا من باز خطوط بقیه اینم اگر رسمش کنم شماها میبینید اینجا میدان مغناطیسی از همه قوی تره، همیشه هم از N خارج میشد و به S چی میشه؟ وارد میشه. اینجا N از N خارج به S وارد میشه. این میشه میدان مغناطیسی برای چند تا آهنربا براتون رسم کردم. یه دونه آهنربا وقتی دافعه دارن و وقتی چی دارن؟ جاذبه دارن. مطلب بعدی که امروز میخوایم راجبش بگیم راجب دینام یا مولد برق. بچه ها ما میدونیم که از میدان مغناطیسی بچه ها میتونیم جریان الکتریکی، یعنی از تغییرات، درست داره بگیم
از تغییرات میدان مغناطیسی ما میتونیم جریان الکتریکی رو بسازیم یا انرژی الکتریکی تولید کنیم. خب حالا چجوریه؟ اگر بهتون گفت مولد یا دینامو، بیا برای من توضیح بده با رسم شکل. شما میگین برای مولد یا دینام من اول یه سیمپیچی رو میسازم و این سیمپیچ رو حالا میتونم به یه لامپ کوچیک یا به یه آمپرسنج اتصالش بدم. برای چی به آمپرسنج یا لامپ؟ که برای اینکه جریان برق اگر ایجاد شد یا جریان الکتریکی، این به من چیکار کنه؟ نمایشش بده، عقربش حرکت کنه، یا اگه دیجیتالی مقدار نشون بده، یا اگرم که لامپ باشه روشن شدنش نشون دهنده یه چیه بچه‌ها؟ این که ما اینجا جریان داریم. حالا من سیمپیچ دارم، هیچ مداری وجود نداره، یعنی باتری ندارم که تولید کننده جریان برق باشه. پس چجوری اینجا جریان الکتریکی تولید میکنم؟ میام یه آهنربای دائمی میله‌ای شکل و مثل این داخل این سیمپیچ حرکتش میدم. یعنی این که سیمپیچ منه، آهنربا رو دائما داخل و خارج میکنم. وقتی من میبینم این آهنربا حرکت داده میشه، بر اثر حرکت آهنربا میدان مغناطیسی تغییر میکنه و یه جریانی توسط آمپرسنج به من نمایش داده میشه که ایجاد شده. به این جریانی که ایجاد شده ما میگیم جریان القایی بچه‌ها، و به طور کلی به این پدیده میگیم پدیده القای الکترومغناطیسی. یعنی چی؟ یعنی با تغییرات میدان مغناطیسی. تو فیزیک 11 میگیم با تغییر شار مغناطیسی چه چیزی رو تولید کردیم؟ جریان الکتریکی رو تولید کردیم. ولی اگر آهنربا ثابت باشه، حرکت نکنه، میبینید که عقربه یا اون لامپی که گذاشتین اصلا روشن نمیشه، یعنی هیچ جریانی در اینجا وجود نداره. باز بچه‌ها تعداد دور سیمپیچ و سرعت حرکت آهنربا و بزرگی میدان مغناطیسیتون، یعنی آهنرباتون چقدر قوی باشه، خیلی عوامل مهمی هستند در اینکه شما بتونید جریان القایی که به وجود میاری یه جریان قوی تری باشه. پس این شد مولد یا دینام. در مولد یا دینام بچه‌ها حواستون باشه ما داریم انرژی حرکتی یا انرژی مکانیکی رو به چه انرژی تبدیل می‌کنیم؟ به انرژی الکتریکی. یعنی با حرکت دادن آهنربا با تغییر میدان مغناطیسی چه انرژی به وجود اومد؟ انرژی الکتریکی. بعدا میگیم که ما حتی توی نیروگاه‌های برقابی هم بچه‌ها یه دستگاه‌هایی به نام روتور داریم. روتور اسم دیگه‌اش فارسیش آهنربای چرخانه. اون وقتی میچرخه میدان مغناطیسی رو تغییر میده و انرژی حرکتی رو تبدیل میکنه به انرژی الکتریکی. اینجوری تو نیروگاه‌های برقابی چی تولید میشه؟ انرژی الکتریکی. اما مطلب بعدی دیگه‌ای که میخوام بگم بچه‌ها در مورد موتور الکتریکیه. خیلی وقتا بچه‌ها این دوتا مبحث رو با هم قاطی میکنن چون یه جورایی عکس هم دیگه است. اینو امروز خوب گوش بدید و حتما بعد از دیدن این ویدیو بریم برای خودتون خلاصه اینا رو بنویسین. یعنی برای خودتون یه شکل کوچولو بکشین، یه 2-3 خط توضیح بدین. خلاصه اینا رو اگر بچه‌ها بنویسین، چون شبیه همه مطالب، خیلی بهتون کمک میکنه که مطلب رو خوب یاد بگیرید. در موتور الکتریکی بچه‌ها شما یه آهنربا دارید. میایم داخل این آهنربا، فرض کنید مثلا یه آهنربای نعلی شکله که من حالا فقط قطبای N و S رو کشیدم. یه سیم حامل جریان رو میذاریم داخل این میدان مغناطیسی، یعنی حتما عمود باشه بر خطوط میدان مغناطیسی. میبینید وقتی سیم در میدان مغناطیسی قرار میگیره، از طرف میدان به این سیمی که داره جریان ازش عبور میکنه نیرو وارد میشه و سیم شروع میکنه به چی؟ به حرکت کردن. این حرکته حالا به دردتون میخوره، یعنی این دفعه چه انرژی داریم تبدیل میکنیم بچه‌ها؟ برعکس سوال قبلی یا مولد که گفتیم، اینجا ما داریم انرژی الکتریکی رو، چون سیم ما حامل جریان بود، جریان داشت ازش میگذشت، به انرژی مکانیکی یا حرکتی تبدیلش میکنیم، سیمو به حرکت در میاریم.
حالا این حرکته میتونه بچه‌ها تو وسیله‌های برقی خونتون که همشون حرکت داریم، مثل چرخه گوش، آب میبگیری و کولر و خیلی وسیله‌های دیگه‌ای که حرکت وجود داره، ما در واقع داریم از این موتور الکتریکی استفاده میکنیم که انرژی الکتریکی رو به انرژی حرکتی برای ما تبدیل میکنه. این نیرویی که به سیم وارد میشه و سیم حرکت میکنه درون میدان مغناطیسی، بچه‌ها 4 تا عامل مهم درش نقش داره که حالا این نیروی چقدر زیاد بشه، حرکت چقدر بیشتر بشه. اون 4 تا چی هن؟ یکیش بزرگی میدان مغناطیسی، یعنی چقدر آهنربامون آهنربای قوی باشه. 2 بزرگی جریان الکتریکی که داره از این سیم میگذره، چقدر جریان قوی تری داره از سیم میگذره. سومیش اینه که شما زاویه‌ای که سیمو با این میدان مغناطیسی میسازین چه زاویه‌ای باشه. بچه‌ها اگه بخواین بیشترین نیرو وارد بشه، باید به شکل عمود قرارش بدین، یعنی اینکه سیم با میدان مغناطیسی بر هم چی باشن؟ عمود باشن. پس یکی بزرگی میدان مغناطیسی، بزرگی جریان، زاویه‌ای که سیم در میدان مغناطیسی قرار میگیره، اینا باعث میشن که موتور الکتریکی ما بتونه نیروی بزرگتری رو چیکار کنه؟ وارد کنه. امیدوارم که این مبحث براتون مفید باشه، خوب استفاده کرده باشید ازش. من سعی میکنم که ویدیوهای مربوط به این مطالبی رو که امروز گفتیم و براتون آخر این ویدیو بذارم. حتما تا آخر نگاه کنید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. خدا نگهدار همتون. خوب بخونین درسو.